نبود بود دوره بود، زمینی شد گوره بود. در محله پایان نزدیکتری زرمیان، کمپیری به وان زیست، به باغ و میوه زیست. یک مرغک داشت در بیسات، یک پسر از زوریات. زویا بود مرغی بر پا، تخمه میکرد هر پگو. کمپیرک مهنت میکرد، پسرش راحت میکرد. کارش خوردن و خواب بود، فعلش خیلی ناباب بود. کمپیرکی بیقرار، روز بشد به مدار. با پسرش امید بست، شکر بگفت که او هست. پسر جان گفت مامیزار، من شدم پیرو بمار. خودت مرد خاندان، زندگی رو بجنبان. تنبلیت را پرتا، قداری آدم درا. از دستم کارم بگیر، از کتفم بارم بگیر. اقلم رفت با بازار، تخم فروخت پول اور. گردن را خوران خوران، تنبال شد بازار روان. سبد وزنین به دست، قدمانیش بشست. دم گرفتنش آمد، پینک رفتنش آمد. زیر سایه چنار، همچون پیری به مدار. براحت کشید دراز، با دهانی مواز. خوراک با فلک در داد، بندی خیالش سر داد. برار بگیرد سودا، درز پول بیاد. یابم دولت و سلطت، یابم قدر و منزلت. لایقی زیبا شوم، دامادی پشت شوم. زیبا دختری پشو، پشو دختری زیبا. تعظیم کند با پیشم، تعریف کنم با خویشم. پرناز باشد تناز، چون خوراکی به پیاز. یکی گپم نگیرد، هفت سالم رو گیرد. من طاقت نمیارم، یک لگت میفرارم. لگت زد تنبال چونم، با پایم گفت همزمان. هوشیار شد و از جا خست، دید که سبد در جاش نیست. تخمکش حسو ریخته، سالم تخمکی دیده.